به نام خداوندی که آرامش را میان دلهای پریشان می پراکند. به نام آن که هیچ صدایی را نشنیده نمی گذارد و هیچ اشکی را بی جواب نمی گذارد. سلام، خوش اومدی به این خلوت آرام، به جایی که قرار نیست کسی تو رو قضاوت کنه، به جایی که فقط یه چیز مهمه: آرامش تو. گاهی زندگی با ما مهربون نیست. آدم‌هایی در مسیرمون ظاهر میشن که با کلامشون، با رفتارشون یا حتی با سکوتشون زخمی در ما میذارن و ما میمانیم و ذهنی درگیر با اونا، قلبی آزرده و روزهایی که به تلخی میگذرن. اما آیا راهی هست که وسط این همه آشوب ذهنمون رو آروم کنیم؟ که دلمون رو نجات بدیم بدون اون که منتظر تغییر دیگران باشیم؟ توی این پادکست با هم به سراغ پاکسازی ذهن میریم، با مراقبه، با درک و دعا، تا اون آرامشی که لایقش هستی رو به خودت برگردونی. پس تا آخر این سفر با من همراه باش. بعضی دردها مستقیم نیستن. گاهی کسی لبخند میزنه اما تو همون لحظه کلامی میگه که عمق جونت رو میلرزونه. گاهی سکوت آدم‌ها سنگین‌تر از فریاده. پس اولین گام برای پاکسازی ذهن دیدن زخم هاست. زخم هایی که گاهی از کودکی با ما موندن. از حرفایی مثل تو کافی نیستی، از نگاه هایی که تحقیرمون کردن و از بی‌توجهی هایی که احساس بی‌ارزشی به ما دادن. آروم چشماتو ببند. تو ذهنت برگرد به لحظه هایی که آزرده شدی، نه برای درگیر شدن بلکه برای شناسایی. یادمون باشه چیزی رو که نمیبینی نمیتونی درمان کنی. وقتی رنجی به سراغ ما میاد، اولین واکنش ذهن سرزنشه. چرا گذاشتی اینطوری باهات رفتار کنن؟ چرا ساکت موندی؟ کاش جوابشو داده بودی. اما سرزنش فقط نمک روی زخمه. تو انسان بودی، توی اون لحظه، تو اون موقعیت و بهترین واکنشی که بلد بودی رو نشون دادی. پس حالا وقتشه که خودت رو در آغوش بگیری، نه برای محاکمه. به خودت بگو من اونطور که میتونستم از خودم محافظت کردم و حالا انتخاب میکنم که درمان بشم، نه اینکه قربانی بمونم. آروم بشین، چشماتو ببند و با هر دم آرامش رو وارد بدنت کن و با هر بازدم درد و خشم رو بیرون بده. تصور کن ذهنت مثل آسمونه و افکار منفی مثل ابرهایی که میان و میرن. تو نه اون ابرها هستی نه بارونشون. تو فقط نظاره‌گری. تو آسمونی، وسیع و بی انتها. این تمرین ساده رو روز چند دقیقه انجام بده. ذهنتو پاک میکنه، مثل نسیمی که غبار پنجره رو میبره.
قلم یکی از شفادهنده ترین ابزار هاست. هر موقع از کسی رنجیدی اونو رو کاغذ بنویس. نه برای کسی، نه برای انتشار، فقط برای خودت. بنویس چی گفت؟ چی حس کردی؟ چه چیزی دلت میخواست بگی ولی نگفتی؟ نوشتن مثل بیرون کشیدن زهر از زخمه. با هر جمله باری از روی ذهنت برداشته میشه و اون صفحه سفید گوش شنواییه که تو رو قضاوت نمیکنه. در دل سکوت نجوا کن. خدایا، قلب من زخمیه، نه از دنیای بیرون، بلکه از اون چی که در ذهنم تکرار میشه. کمکم کن تا این زخم‌ها رو تبدیل کنم به نقطه نور، نه نفرت. دعا پلیه بین تو و آرامشی بی نهایت. تو رو از درون نرم میکنه و زخمی که نرم بشه زودتر التیام پیدا میکنه. وقتی کسی رو میبخشی در واقع خودت رو از زندانی که برای خودت ساختی آزاد میکنی. اما بخشش یعنی چی؟ یعنی با خودت بگی من اجازه نمیدم درد تو همچنان در من زندگی کنه. نه برای اینکه طرف مقابل لایقشه، برای اینکه تو لایق آرامشی. پس این جمله رو با خودت تکرار کن. من تو رو میبخشم چون خودم رو دوست دارم. کسی که آزارت میده خودش زخمیه. شاید هیچ وقت عشق واقعی رو تجربه نکرده. شاید خودش قربانی بوده. این نگاه باعث نمیشه تو رنجتو انکار کنی، بلکه باعث میشه تو ذهنت جای کینه آگاهی جا بگیره. وقتی بدی رو با درک نگاه میکنی، خشم جای خودش رو به شفقت میده و شفقت پادزهر رفتار دیگرانه. وقتی دلت سنگینه برو جایی که صداها خاموشن. زیر درختی بشین، به صدای برگ ها گوش بده. توی پارک خلوت قدم بزن، برگ ها رو لمس کن. طبیعت بدون اینکه حرفی بزنه بهت یاد میده چطور آروم باشی، چطور مثل درخت بایستی، مثل رود عبور کنی و مثل آسمون پذیرنده باشی. ما بیشتر از دیگران خودمون رو آزار میدیم با یه جمله هایی مثل چرا انقدر ساده ای؟ چرا همیشه ضربه میخوری؟ چرا نمیتونی محکم باشی؟ اما این صداهای دروغگوی ذهن خودمونن. حالا وقتشه صدای تازه‌ای برای درونت بسازی. صدای مهر، صدای کسی که میگه تو به اندازه کافی خوب هستی. تو در حال رشد و یادگیری هستی. و همین که الان این جایی یعنی قوی ترینی. حالا که تمام این مسیر رو اومدی وقتش رها کنی. این نه یعنی فراموشی، نه یعنی بی‌تفاوتی، یعنی آزادی. آزادی از درد، از تکرار، از خشم، از رنج. آزادی برای شروعی دوباره. نفس عمیق بکش و تو دلت تکرار کن. من رها میکنم تا آزاد باشم. من میبخشم
تا سبک بشم. من آرومم چون خدا با منه. رفیق همراه من، تو که تا اینجا همراه من بودی، یعنی تصمیم گرفتی رنج رو به نور تبدیل کنی و این تصمیم بزرگترین هدیه‌ایه که به خودت میدی. دوست خوبم، اگه این پادکست برات مفید بود برام بنویس کدوم بخش بیشتر با دلت حرف زد. و اگه کسی رو میشناسی که این روزها با رنج دست و پنجه نرم میکنه، این صدا رو براش بفرست. شاید نوری در دل تاریکی شبش باشه. تا پادکست بعدی، در پناه خدا، با دلی آروم و ذهن پاک.